Various music from Ali Father. Music and arrangement by Reza Panahi. همیشه قصه از اینجای شروع میشه که چشاشو میبینه عاشقش میشه. یه روز، 2 روز، 3 روز، یه هفته، نه یه ماه میری دنبالش قدم به قدم هر کجا. بعد کلی این ور اون ور و پایین بالا مخشو میزنی خانوم رافته. حالا از این به بعد همه جا به فکرشی، میخوای بدی زندگی تو چون عاشقشی. بعد یه مدت میبینی بهش نیاز داری، اگه باهات نباشه میمیری تو تنهایی. دوست و رفیقا، پدر مادر زیر این پاها، با اون بودن از همه چی مهمتره برا. اونم دیگه الان به تو وابسته شده، پس خوشحالی که سرنوشت را دست توه. به هر دری میزنی که فقط شادیشو ببینی، نه که تو میز کافی شاپ جای خالیشو ببینی. توی سختی ها براش تکه‌گاهی، توی فکر و بحبوحه ازدواجی. انقدر دوستش داری که اجازه نمیدی کسی ناراحتش کنه، حتی اجاره نمیدی. قلب تو در نبودش به یه کس دیگه، اونم وقتی زنگ میزنه همش بهت میگه بیا ببین تا آخرش با هم بمونی. ماره جفتتون دیگه به هم وابسته بودی. یه 3-4 ماهی که میگذره از اون موقع تا حالا همه چی فرق کرد دیگه دافت شد جزی از زندگی. اونه کنارت تو عالم تنهایی. بعد کلی قرار اومدن و رفتن ها بهش گفتی باید من برم یه جا، گفتی فقط 2 سال باید صبر کنی برم خدمت تا هم عقد کنی. شب خداحافظیتون و شوق غم، نگاهاتون درست خیره شده بود به هم. کم کم از هم آره جدا شدی، قاطی نیروی ارتکا سپاه شدی. مزارت میشدم و ازش خبر نداشتی، وقتی موقع خواب چشاتو رو هم میذاشتی. فکر این بودی اون در چه حالیه، یعنی فکر توه پس همه چی عالیه. هر وقت مرخصی میومدی با اون بودی تو، هر روز زنگ میزدی بهش که آروم بشی تو. با عکس شب و روزات سپری میشدش، تو امید داشتی یه روز میرسی به خودش. شب تا صبح، صبح تا شب وقت پست دادن وانمود میکردی که یعنی آره خوشحاله. اما نه این قصه که اینجوری نبود. بذار بهت بگم یه روز زیر گمبد کبود دلت گرفته بود رفتی دم یه باغچه، نمیدونستی همه چی میخواد خراب شه. اصلا فکر نمیکردی که تو این 2-3 ماه هرچی بوده یا نبوده بینش شما با یه حرف اون به آخر برسه. کاش این سری کوه به آدم برسه. آره اون گفت ولی دیگه قیدم و بزن، نه دنبالم بیا نه هی زنگ بزن. وای پسر اصلا باورم نمیشه، اون که منو میخواست رفت دیگه واسه همیشه. یعنی خیلی ها گفتن که آخرش همینه، یه روز میرسه که خوبیام و اونم نبینه. قشنگ معلوم بود که یه روزی زده میشه ازم، توی خوشیام بودشم و میکشیدش عقب تو روزای بعد. دل کثیفش خودشو به بیراهه زد، اون رفتش و دیگه هیچ وقت سمتم نیومد.